مفهوم مدرنیته به اون صورتی که ما امروزه میشناسیم اطلاق میکنه به یک دوره خاصی از تاریخ بشریت و تاریخ غرب به ویژه، به خاطر اینکه مدرنیته اولین بار در غرب شکل گرفته و برمیگرده به طور کلی به نگرش جدید در مورد انسان و جهان. به ویژه ما در زمینه فلسفی داریم در مورد سوژه مدرن صحبت میکنیم که خودشو مالک و سرور طبیعت میدونه، از خودش خودآگاهه، سوژه‌ای است که به صورت دکارتی میاد و مسئله کوجیتو ارگو سوم، یعنی من میاندیشم پس هستم رو مطرح میکنه. بعد انقلاب‌های صنعتی و انقلاب‌های علمی رو داریم و به ویژه نتایج سیاسی مدرنیته که از رنسانس تا روشنگری و بعد از روشنگری در انقلاب آمریکا و انقلاب فرانسه اشکال سیاسی رو خودشون میگیرن و دنیا رو تحت تاثیر میذارن و به هر حال از اون به بعد ما دیگه میتونیم در مورد دموکراسی‌های مدرن و در مورد دولت ملت بیایم صحبت کنیم. در مورد ایران اگه بخوایم بدونیم، ایران از دوره جنگ ایران روس به بعد میتونیم بگیم که واقعا با دنیای مدرن و اروپا مستقیما در تماس بوده و اون به خاطر این نیست که همونطور که میدونین شکستایی که ایران در جنگ ایران روس میخوره و معاهده ترکمنچای و گلستان که به نوعی تحقیر میشه هم اشراف ایرانی هم روشنفکری ایرانی، به دنبال راه حل‌هایی میگرده برای اینکه بتونه دو مرتبه یک شکلی خاصی به خودش بده، اولا در قسمت ارتش و استراتژی و بعد خب کم کم تبدیل میشه به جامعه مدرن. از اون به بعد هستش که ما به نوعی داریم در مورد الیت یا نخبگان جدید مدرن در ایران صحبت میکنیم، یعنی کسانی که با اروپا و غرب در ارتباطن و من برای اینکه خیلی خلاصه بگم این برخورد به نوعی یک برخوردی است که اولش خیلی شگفت آوره برای خیلی ها. مثلا شما وقتی سیاحتنامه ها رو میخونین، وقتی به اروپا سفر میکنن اساساً اینها تحت تاثیر اروپا قرار میگیرن. حتی پادشاهان دوره قاجار وقتی که سفر میکنن در سفرنامه هاشون مثلا در مورد باغ و وحش اونجا یا حتی گداهای اونجا مینویسن. برای این حالت این که تحت تاثیر و شگفت زدگی اول هستش، بعد خب در دوره‌های بعد شما شکل‌های دیگه‌ای هم می‌بینید که حالا درباره‌اش صحبت می‌کنیم. دوره رضا شاه برای مدرنیزاسیون ایران و آشنایی نخبگان ایرانی با مدرنیته شاید مهمترین دوره قرن 20 ایرانه و حتی اگر با امروز مقایسه کنیم من فکر می‌کنم که هنوز به نوعی حتی مهمتر از دوره‌ای است که ما الان داریم تو زندگی می‌کنیم. چرا؟ به خاطر اینکه با بعد از مشروطیت نخبگان فرهنگی، علمی و سیاسی خیلی زیادی داریم، از جمله افرادی که حالا چه در طیف لیبرال جامعه یا راست جامعه قرار میگیرن یا در طیف چپ جامعه قرار میگیرن. اسامیشون خیلی مشخصه. افرادی هستن مثل علی اکبر سیاسی، محمد علی فروغی، داور. بعد شما افرادی مثل صادق هدایت رو دارید، بزرگ علوی رو دارید، جمال زاده رو دارید. به هر حال همشون یه تفاوتی که با امروز ایران داره این است که همشون به نوعی تحت تاثیر مشروطیتن، همشون به نوعی میتونم بگم که میخوان که ایران مدرن بشه. الزاماً مدرن شدن ایران برای خیلی از اونها به معنای قبول یا پذیرش حکومت رضا شاه نیست. البته مثلا شما افرادی که در طیف چپ دارین مثل بزرگ علوی یا 53 نفر یا تقیه ایرانی، کسایی نیستن که الزاماً
پادشاهی رضا شاه رو قبول کنن یا حکومت آمرانه رضا شاه رو قبول بکنن. ولی آن چیزی که خیلی مهمه و مدرن هم هستش این است که اونها اعتقاد دارن که باید یک دولت مدرن در ایران باشه، باید نهادهای مدرن باشه که اتفاقا ما میتونیم بگیم که به نوعی اینها برای ایران تا دوره انقلاب باقی میمونن، مثل دادگستری، مثل ثبت احوال، مثل تعلیم تربیت و آموزش جدید که افرادی مثل خود من نتیجه اون هستیم به هر حال. یعنی ما دوره پهلوی و اینکه تربیت مدرن با خودش بیاد و من فکر میکنم که این روشنفکران به هر حال تاثیر خیلی بسزایی در پیشرفت هنر مدرن در ایران، فرهنگ مدرن در ایران، علم مدرن در ایران و سیاست مدرن در ایران داشتن. در دوره محمد رضا شاه با دوره رضا شاه، یعنی پهلوی اول با پهلوی دوم، یک تفاوت اساسی که داره این است که روشنفکران و نخبگان سیاسی دوره پهلوی اول کسانی هستند که با خوشبینی به غرب و به مسئله عقلانیت مدرن و دولت مدرن نگاه میکنن. تقریبا همشون حتی کسانی که میتونیم بگیم کمونیست یا مارکسیست هستن مثل تقی ایرانی یا بزرگ علوی و دیگران. در دوره محمد رضا شاه خب ما یک نوع تکنوکراسی مدرن هنوز داریم، ما هنوز نخبگانی داریم که این خوشبینی رو دارن، ولی بعد از کودتای 28 مرداد و به ویژه بعد از شهریور 1320 اتفاقی که میفته این است که شما در طیف سنتی جامعه هم یک کسانی که به هر حال یک عقب نشینی فکری کرده بودن و نهادینه یک عقب نشینی سیاسی کرده بودن در دوره رضا شاه دو مرتبه وارد صحنه میشن و اونها هستن که خب به هر حال با کاملا یک موزگیری سنتی دارن و سنت طلب هستن و حتی میتونم بگم که خیلی خشنن برای اینکه 3 نخست وزیر به هر حال محمد رضا شاه رو ترور میکنن. منظورم نواب صفوی و دیگران هستن طبیعتا. و بالاخره در سالهای 1140 و 1150 غیر از طیف چریکی در واقع که مجاهدین خلق و سازمان چریکای فدایی هستن، شما روشنفکران تیپ آل احمد و شریعتی دارید که روشنفکران ایدئولوژیک هستن، روشنفکرانی هستن که غرب ستیزن، روشنفکرانی هستن که بومیگران، چیزی که در دوره رضا شاه نبوده و خیلی کم بوده. یعنی اکثر روشنفکرانی که حتی به رضا شاه با یک دید انتقادی نگاه می‌کردن به این صورت غرب ستیز نبودن. بنابراین غرب ستیزی و بومیگرایی مال دوره محمد رضا شاه، چیزی که شما در دوره رضا شاه ندارید و بنابراین مدرنیته رو میان مورد سوال قرار میدن به نام یک بازگشت به خود یا بازگشت به هویت بومی و ملی و به نوعی با استناد به ایدئولوژی‌های حالا چه مارکسیستی چه ایدئولوژی اسلامگرا. باز این چیزیست که در دوره رضا شاه خیلی ضعیف شده بوده به خاطر اینکه اکثر نخبگانی که در داخل ایران یا خارج ایران هستن با همدیگه همصدان که ایران باید مدرن بشه و ایران باید که به طرف در واقع روشنگری بره، در صورتی که در دوره محمد رضا شاه شما یک نوع تردید درباره موضوع دارین که نتیجهش به هر حال انقلاب ایران. خب انقلاب اسلامی به هر حال در نگاه اول کاملا ضد مدرن و ضد غربیه و ضد نخبگان میتونیم بگیم غربگرا و نخبگان مدرن هست و تقریبا میخواد که یه بازگشتی بکنه به سنت و بازگشتی به گذشته بکنه. این که مشخصا درش هیچ تردیدی نیست. حالا یک نکته دومی که میشه گفت که به نظر من خیلی مهمه بهش اشاره بکنیم این است که انقلاب اسلامی به هر حال یک نوعی خودش دستاورد رویارویی غلط ایران با مدرنیته بوده. میدونین من فکر میکنم که در دوره پهلوی دوم به هر حال از نظر جامعه شناختی و از نظر فکری افرادی در این جامعه به وجود آمدن که آنها انقلاب ایران کردن. بنابراین پروژه مدرنیته و روشنگری در ایران شکست خورده که یه همچی آدمایی تونستن بیان و
غالب بشن بر جامعه ایران و در واقع ایدئولوژی به نظر من البته ایدئولوژی واپسگرای خودشونو و ایدئولوژی سنت طلب خودشونو بیارن جایگزین اون پروژه روشنگری یا پروژه مدرنیته بکنن که افرادی مثل فروغی یا داور یا صادق هدایت یا بزرگ علوی یا جمالزاده در دوره رضا شاه بهش اعتقاد داشتن. انقلاب ایران اساساً پایان پروژه رضا شاهیه، اساساً پایان پروژه نخبگان مدرن هستش، اساساً پایان هر گونه حس و کوشش برای به وجود آوردن یک روشنگری ایرانی هستش. بنابراین ما اتفاقی که میفته خصوصا در دهه اول انقلاب ایران شما میبینید که همه جا ایدئولوژی‌های مختلفن و یک نوع ایدئولوژی زدگی خیلی شدیدی که حتی من میتونم بگم که اون ایدئولوژی زدگی خیلی ضد مدرن و ضد روشنگری برای کار خودش انجام میده، برای اینکه هیچ گونه ایده انتقادی در هیچ جا نیست. فقط مسئله این نیست که شما این ایدئولوژی ها رو باید حالا چه چپ چه راست چه اسلامی چه مال دولتی چه مجاهدین خلق چه حزب همه رو باید قبول کنین همونطوری که هست بدون اینکه هیچ پرسشی بکنین. بنابراین توده مردم به جای اینکه به نخبگانشون رجوع بکنن بیشتر رجوع میکنن به ایدئولوگ ها. ما در دوره انقلاب ایران روشنفکران یا از بین میرن یا به تبعید میرن یا به سکوت واداشته میشن. میدونید شما روشنفکر ندارین که خیلی در روزنامه ها بتونه بنویسه، فقط همون در سال اول هستن که در روزنامه آیندگان ممکنه بیان بنویسن. بنابراین تمام پروژه میشه یک پروژه سنت طلبی و یک نوع پروژه به نظر من واپسگرایی و یک نوع شکست روشنگری در ایران که ما به هر حال اینو از سال 1300 داشتیم. ببینید ایران هم مدرن شده هم نشده. چجوری مدرن شده؟ ایران به هر حال در جستجوی مدرنیته بوده و هست و اینو شما در نسل جوان غیر دولتی ایران میبینید که کسانی هستن که حالا به هر گونه که هست میخوان که به نوعی این دستاوردهای مدرنیته رو به دست بیارن، حالا از طریق هنر، موسیقی، نقاشی، علم و خیلی کوشش‌های زیاد میکنن. البته یک تعداد زیادی از این افراد در خارج از کشور ایران زندگی میکنن و از اون طرف ایران مدرن نشده به خاطر اینکه ما تمام اون دستاوردهایی که از مشروطیت به این طرف داشتیم یا بگیم از سال 1300 به این طرف داشتیم همه رو از دست دادیم. از این به این صورت از دست دادیم که به هر حال پروژه سیاسی و فکری جمهوری اسلامی ایران که بعد از انقلاب پیاده شد نابود کردن تمام دستاوردهای رضاشاهی بود، از جمله دادگستری سکولار، از جمله پروژه آزادی زنان و آموزش مدرن. لااقل در این سه وجهش، اگه وجوه دیگه‌شو نخواهیم بگیم، وجوه دیگه‌ش هم خیلی بوده دیگه طبیعتاً، به نظر من اینها هم هست. بعدش هم نخبگان مدرن در ایران انقدر دیگه مطرح نبودن. حالا اتفاقی که افتاد این است که به هر حال در کنار این دستگاه مرکزی و ایدئولوژی مرکزی شما در سالهای بعد از جنگ ایران عراق در سالهای 1170 به بعد شما میبینید که این نسلی میاد که علاقه‌منده که مجلات جدید داشته باشه، در اون مجلات و کتاب‌های جدید و ترجمه‌های جدید داشته باشه و با فلسفه جدید، با علم جدید آشنا بشه و همین این اتفاق میفته. البته خب نتایج سیاسی و اجتماعی شما در 20 سال گذشته در جنبش‌های مختلفی که در ایران اتفاق افتاده دیدیم، خصوصا جنبشی که درش جوانان شرکت کردن مثل جنبش سبز. و خب این رویارویی باز یه مقدار صورت گرفته، ولی برخورد خشونت آمیزی که باش شده موجب شده که این پروژه نتونه خودشو جا بندازه تماماً در جامعه ایران، به خاطر اینکه به نظر من یه اشتباهی که ما همیشه میکنیم نیست که جمهوری اسلامی و پروژه انقلاب خودشو علمگرا معرفی میکنه به ما، میگه من میخوام حتی
بمب اتمی یا انرژی اتمی داشته باشم، من با علم جدید مخالفتی ندارم. ولی در کنار این علم جدید نخبه‌گرایی مدرن قبول نداره. یعنی میگه شما به من انرژی اتمی بدید ولی دکارت نخونید، کانت نخونید، هگل نخونید، نیچه نخونید، مارکس نخونید. اینا خطرناکه، برای اینکه به شما یه اندیشه انتقادی میده. بنابراین ما یه مدرنیزاسیون، نه مدرنیته، مدرنیزاسیون ابزاری و عقلانیت ابزاری در جمهوری اسلامی یا بگیم ایران بعد از انقلاب داشتیم که جای خودشو باز کرده، حتی نمودار هم داره، ولی فاقد هر گونه اندیشه انتقادی است و تمام اون پروژه روشنگری که به علمی انجامه به آزادی‌های مدنی و حقوق بشر اون رو رد میکنه. در صورتی که اینها در مدرنیته به طور کلی با همه ما آمدیم اینا رو از همدیگه تفکیک کردیم. خب طبیعتاً اگه ما این تفکیک رو باز انجام بخوایم بدیم، آینده‌ای برای ایران آینده دموکراتیکی نخواهد بود. یعنی ما یه حکومت اتوریتر یا توتالیتر علمگرا میتونیم داشته باشیم، چنانکه خب در روسیه استالینی هم وجود داشت، نازیان بهش اعتقاد داشتن، ولی دموکراسی وجود نداشت. این نسل به نظرم یه گرفتاری بزرگ داره. نسلی است که درس خونده است، نسلی است که دکتر مهندس بیرون زیاد داده، نسلی است که تکنوکراتیک فکر میکنه، نسلی است که بیزنس امروز دنیا رو خوب میفهمه، ولی نسلی است که اندیشه انتقادی نداره، نسلی است که به خودش به صورت انتقادی نمیتونه نگاه کنه، نسلی است که نمیتونه در واقع بگم تمام خطوط مهم دموکراسی و دموکراتیزاسیون رو در یک کشور بیاد و ترسیم کنه. بنابراین راه حل رو در تکنولوژی‌های مدرن میدونه در همه زمینه‌ها و فکر میکنه اگه این تکنولوژی رو بیاریم ما میتونیم یه دولت مدرن داشته باشیم و کافی است. در صورتی که این اشتباهی است که ما به هر حال در زمان شاه یعنی محمد رضا شاه انجام دادیم. تکنوکراسی باید در کنارش یک نوع الیت روشنگر هم باشه، همیشه یک نخبگان روشنگر هم باشه. این پروژه مدرنیته و پروژه روشنگری فقط علمگرا نیست و فقط علمی نیست و فقط تکنولوژیک نیست. بنابراین شما احتیاج دارید به این نخبگانی که بتونن یه جامعه رو اداره کنن از نظر سیاسی، یعنی آشنایی داشته باشن، اولا پروژه دموکراسی داشته باشن یا دموکراسی به هر معنایی. حالا میتونه دموکراسی شاهنشاهی باشه، یعنی مشروطه باشه، ولی فرقی نمیکنه، ولی باید تمام اصولش اونجا باشه. اصول حکومت با میانجی با نمایندگی وجود داشته باشه، انتخابات معنی داشته باشه، حقوق لیبرال و مدنی باید معنی داشته باشن. میدونیم خب اینها الزاماً چیزهایی نشده نیستش که به توسط این جوانانی که با تکنولوژی‌های امروز هم آشنایی کامل دارن، اینها در ذهنشون اینها رو آمده باشن و دوره کرده باشن. بنابراین همیشه باز اون خلأ سیاسی وجود داره. یعنی شما به محض که باید اون پروژه اجتماعی رو بیان شکل بدین که در دوره پهلوی اول به خاطر اینکه یه نوعی نخبگان و در کنار دولت قرار گرفتن و شاید هم در متن دولت قرار گرفتن تونستن این پروژه رو عملی کنن، میدونی. ولی خب این پروژه به خود عملی نمیشه اگر آدماش نباشن. این آدماشو باید شما تربیت بکنید. ما امروزه دکتر مهندس خیلی تربیت میکنیم ولی فیلسوف خیلی کم تربیت میکنیم، مثلا فرض کنیم، یا مثلا پژوهشگر در زمینه علوم سیاسی یا به طور کلی علوم انسانی خیلی کم تربیت میکنیم، چه در داخل ایران چه در خارج از ایران. و خب این هم احتیاج هستش دیگه، برای اینکه در خود پروژه مدرنیته در غرب اینا در کنار هم قرار میگرفتن. شما رنسانس که نگاه میکنین میبینید که هم نقاش دارین، هم آرشیتکت دارین، هم مهندس دارین، هم آدم مثل ماکیاولی دارین، یعنی دیوان سالار دارید، همه در کنار هم قرار میگیرن، همه جزء یک پروژه. ما اینا رو از هم دیگه جدا آمدیم کردیم و خب از هم دیگه وقتی جدا بکنیم طبیعتا نتیجهش هم اون چیزی که میخوایم نخواهد.